بازم سلام علیکم. اینا با مفید طلب 24 ساعت عجیبه ما فقط سلام میکنی قطعی برای مردم که چی کنن با نگن که چی با چی نمیکنی با نگن چی با سلام نمیکنی چی با خیلی کن چی با بسیار ویدیو میکنی نه. خب یعنی سوال اولی که مردم سوال میکنن بعد از اون که ویدیو گفتیم که انشالله توی رمضان دمیجه میگذرونیم بسیاری سوال کردن که یعنی دیم زن میگیره یا اینکه سیم زن میگیره یا که یکمشه چه خیلی میجه بچه دیم زن میگیره در تاجیکستان 26000 سوم اشتراف داره ماشاءالله بزنات هم پچت هم میزنن راست یا 26000 متیو کی یعنی توش تو ویدیو کرده و پریکول بود یا کلیپ چی بود چی ویدیو کرده به زن گرفته بود چی آها نه یکی چه بگم بسیارا میگن زن نداشت رمضان زن نداشت حاجی رمضان معنای داشتم ای دارم به حد فرقیت کلان داره گرچنده که یه حرف در بین بازی میکنه ها داشتم خیلی چه بگم زندگی نکردیم یعنی اگر فهمی نشید نه مثال تو آدم بریم من فهمیدی بفکرم زیخ شدی ازی خیلی نشید همین آدم که ساز نگرفت نه که با شرافت همون جدایی و با همون دوری ما با این روزا رسیدیم و با قطعی خود دوستی پیدا کنم و این چیزی شده همین چه بگم گوش نکرد جدا شدیم با این ما مثلا که وقتی ما نه به خاطری گفتی که پا که پولیسمون بخشی برای کیپکا بسیار گپ میگن سر بسیار وقت در میکنم با خاطر میمونم که به جقش ساز شوم مقصد مطلب که ما در همینجا حاجی را دیدم بعضیاش مثلا قطع اولوشون میگن پیر شدگیان حالم زن شوهرن کو میبینی شو با همدیگر نمیتونن والله کو میبینی کو خرسان میشم در پیش هر چنگه در پیش اون رو تعریف نکردم نه که ای دوری دیدم کو تر لذت بردم راحت بردم که الحمدلله که توقعت کردن یعنی روزش میشه که لوبای در لوبای مرد زن سختی و سنگینی زندگی ده میویه پستی و بلندی یعنی به همش توقعت میکنه این روز مثال بگیریم تو مادر خود احترام میکنی مثال بگیریم فردا فرزندو تو زن تو احترام میکنه زنی تو یعنی برای فرزندو تو در جای یکم میویه نسبتی تو درست مادر برای نوای مقصد که بعضی خواهرای مسلمان هستن که یعنی میگه که یا ما یا مادر نعوذ بالله همین گپ هم شیدم ما که عدل زندگی کنیم راستی شازی و یک عدل زندگی داره و ما در بری مادرم در خانه که کدام مثلا که اگر که ما امیر چیزا تصور کنم وقتا گو وقت میشم زیق میکنم رسول الله صلی الله علیه وسلم میگه من فضل زوجته على امه فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعین هر کسی که زنش بالا میدونه از مادرش و بالاتر بدونه بر بالای او لعنت الله و لعنت ملائکه الله و لعنت تمام مردم بود میگه راستیش ما زمستان بدی چی حادثه در حیاتی ما در ویلای ما رخ داده بود در این سمیه مثلا چیزی بود گذشت مثلا خوبش نیست نگو بهتر میشه نه بعدی همون وقتی تو شناسایی پیدا کردم و پیش تو اومده مثال بسیاری میگن که اوخه ما بعدی همون موضوع پیش خودت اومدم که تو که مرا بخونی و ما با خود بیام بسیاری نمیدونن همین موضوع را خواستم بدونن که ما تو ای خداوند همین چیز سبب کرد که قدر الله با همش مقصد که برای خواهران مسلمان برای اپاها برای مادرها بعضی در سن سالی که الان سال جنگ جنجال میگیرن یعنی صبر کنین در همه چی مشکلی صبر کنین والله که روز از روزها بهترین روزها را میبینین بعضی حالات میشه که خشتمان جنگ میکنه بعض حالات میشه که خسر جنگ میکنه زندگی عمر حیات بندگیه دما عرف و عادت شده که باید خشتمان هرگاه بگه کلینه یک عرف و عادت ورشیده با همون صبر میکنین او است کلینی خوبتر و بهتر میشه اما که بگیم وقتی خشتمان عصبانی میشه فرزند کلان که بگیم با تو باور کرده که مثلا بگیم برای خواهر مسلمان یا که برادر مسلمان اویلش با تو مثلا دخترش باور کرده دو دیگه و دیگه گواه میشه که از طرف زنم بگیم مشکلی پیدا میشه طرف مردم مثلا خشتمان داخل میشه مثلا اوچه عروس میاد در زندگی او شرط شروط همونه که چه خیلی زندگی کنه چیکار کنه چیکار نکنه در حالاتش بسیار میشه و بعض وقتی که جدا میشن بعضی حالات میشه که خواهران مسلمان ظلم میکنن میگه تو مرد باشی جواب مرا بده سین شوهراشون بعد از آنی که جوابشون میتن بعد ملاقات دمیزدرن که ما چه خیلی کنیم میره حل کنیم در حالت غضبش مجبورش کرده مرا جواب داد
این استیسیون مثال انسان در حالت غضبناکیش جواب میگه، در حالت خرسندی، در حالت خوشبختی، در حالت گروه بمشه، اگر در حالت یگان که در حالت همخوابگی زن جواب نمیده. برای در بهترین حالت زندگی، یعنی الله سبحانه و تعالی زن برای مرد آفرید، مرد برای زن. یعنی راحت اسباکایست و گفتی که با آرامش انسان در بری زن احساس میکنه و همچنان زن در بری مرد. یعنی بعضی ها فکر میکنن که مثال از این جدا شم یگان مرد دیگر را بگیرم یا که زن دیم شم یا زن سیم شم، خیال میکنه قدر قیمتش بلنده. نه، یعنی قدر قیمتی که بگیم در خانه شوهر یکم داری، فضیلتی که در خانه شوهر یکم داری، یعنی مهر محبتی که در بگیم زن یکمی او را در زن بگیم زن دیم شه سیم شه چون شه پیدا نمیکنه، الا اگر صالحه نباشه. الا اگر صالحه، اگر که صالحه باشه صبر میکنی در خانه شوهر یکم. بعد وقتی یه بار یا دو بار سه بار شو کردی موش مزه چشم میشه، ایش نشی بود دیگهش پیدا میکنه و هم تا قطعی حیاتت برباد میره. با همون خاطر خیلی که در خودمون میگن که درخت در یک جا میسوزه. همین زنی صالحه را در یک خانه کمبودی میشه الحمدلله. یعنی وقتی که مرد ای خانه آمد و که کارخانه آمد و که بازار آمد، هر کجایی که آمد از امور حیات زندگی و بندگی میوه خانه، باید زن با تبسم یعنی مقابلش کنه، استریچش کنه، پیشوازش بگیره که مردک آمدی بیا بشی. انا در ما متاسفانه اکثریت 90% زنها خیلی نیستن. میها آمدی غضب تا در بیرون بمون، خودم پیشش گروبامشا پیش زنش میگه که راز نیازش قد زنش بگه. لیک متاسفانه زمانی اومده که سر اسرار دیلتا با همون زن تا باید نگوی. روزش میشه که همون زن دشمنت میشه. درست. برای نوای اصلا که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که امرأة صالحه خیر من الدنیا و ما فیها. زنی پاک دامن ای دنیا بیهای و هر اون چیزی که در دنیا هست. یعنی ببینه که الله سبحانه و تعالی شما چقدر منزلت خوب داده اگر که صالحه باشین. لیک اگر که صالحه نباشین، ببینید پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم با چی میگه؟ النساء حبائل الشیطان. یعنی زنها بگیم قپونچه شیطان هستن. خیلی که او داخل من مشخپک میمونن کو انم خیلی میگم برای نوای یعنی حرکت کنین زندگیتون رو بقپین، بستی و بلندی میشه و گپ و چپ میشه و زبان شیرین مرای چشم براره. همین لوبای مرد غضبناک، لوبای مرد بدبخت، همین لوبای مرد که باشه از همه پسترین مردی که غضبناک، جنگ جنجال، زقاق و پقاق هر چی باشه، دو بار والله قسم بردک جانش بگو بیا پاشا بجیق سرشا بجیق ای همه چی فراموش میکنه، هم معامله رفتار خوب میکنه که هود آدم خوب نیست. لیک ما همون زنها ضعیف هستن. الله میگه رجال قوامون علی النساء. الله مردها را بقوتر گردان نسبت زنها. لیک مدام که شما بدونید که شما ضعیف هستین، یعنی اون مرد برای شما ریسکوات میکنه در حیات زندگی، رسیه میاد کار میکنه، چیز ترویکش باشه، بعضی امور ریسکوات میکنه، استرویکا میغلطه میبریم نعوذ بالله، بعضی امور در تاکسی میکشن. هم برای چه؟ برای رزق روزی حیات زندگی زن فرزند که همونا محتاج همسایه نشن، محتاج خانه در یک از نشون، تا اینکه مردک ناموس میکنه کار میکنه. لیک بعضی وقت میشه در کمبودی زنک غضب خچه نشون میده و یعنی من و من دیگه بعضی زن ها هستن سبحان الله میگه که همتر نمیگرفتم چند کس خواستگاری اومد کاش که اون را میگرفتم، کاش که ایره میگرفتم، کاش که ایتا میکردم. یعنی در ناموس مرد میرسن. درست. یعنی اکثریت زنها نمیگن که خداگی خچونه. وقتی کارخونه ما مراجعت میکنن میگم آیا هم مرد سر از خستر که فایدار بیرون کرد؟ میگن نه. ای بای بیتشید ها جنگ جنجال کردی ها گفتی که در بیامر جواب بده ها آخه همه چیز خود طلب کرده. خوش دیگه بعد اون که گفتی با آوا که ریختی یا جمع کردش نمیشه. برای نوع چی کنیم؟ حرکت کنیم، معامله خوب، رفتار خوب، کردار خوب. یگان مرد والله قسم زن در بیرون نمیکنه الا زنی بدبخته، زنی ساز باشه، زنی گفتی که بهترین چیزی که گفتی اپا میای هم خودت میکنه، لباسات میشوه، جوگت گرم میکنه.
کدام بدبخت میگیره زنی گفتی گپای خیلی خوب باشه بگیره در بیرونش کنه؟ نه والله قسم کاره هیچ کس نمیکنه. یگان مرد حتی گفتی گپا گروه باشه می پیتوخ یک از خروزای کو مرغ همو حتی هم موکونا را سر نمیکنه. یا موکون گفتی گپا 10 تا یا خروز 10 موکون در گیرد اطراف شای همو را سر نمیکنه. بخشش زیاد که در بین بگیم تلفن مرد بگه تلفن را گرفتیم. الله سبحانه وتعالی نگهبانتون باشه. یعنی مقصد مطلب درک کردین معنای چی را. یعنی به چه خاطر یعنی من سوال کردم رمضان که زنی دیگه میگیری و که یکم یا که سه دیگه و دیگه سبب اونه که همین چیزا درک کنین و احساس کنین. مادر بگیم بچه رنج مشقت عذاب مثلا ما مادر داریم میفهمه که بچه ما را والله قسم که اگه شرط نیست همه چیزا را بگیم این همی خیلی پر این همی جلک این همی چیه با این همی قطعی لباس من مادر من دختگه که پوشیم بگیم زمانش بود. مقصد مطلب که مادر نمیخره خودش نمیپوشه خودش فرزند میگه. حالا که مادر بگیم بچه مشقتی ها بچه عذاب ها فرزند به وایه رسان کلان کرد. این روز یاد دختر یک مرد دیگه گفت که با میام میگیرش تا دیلن قدیم زندگی که اوچت نیهونه که قدی اوچت نره با اوچت ایره نخر چیزی که ما گفتم همون کارا بکن و تری زن همون لحظه و زمان میگوی مع السلامه گفتی عربا خدا حافظ از کجایی که اومدی هم گروه بامشه بر پدر همون زوینده و او چیز کشتنی. یعنی خیلی زنها را صدقه گفتی که با مرد کنه نخواد فردا تر هم گفتی که سبحان الله تدین و کمتودان چگونه که همون چیز انتظار باش مادامی که تا این روز شرط میمونی بگیم این برادره فردا ترند بچه دار میشه کلینی ته بچه تر 10 برابر شرط میمونه که بر مادر تا در پیران سال خانم ممکن ما را نبینیم که وای شبا خفه میزنه بحبح میکنه برای نوای یعنی هر اون چیزی که میگین گفتار بد رفتاری که میکنین فکر کرده بگین یا معامله که میکنین با همون خاطر الله سبحانه و تعالی هر یک قدمی که زنگیره زنهای صالحه را نصیب شون بگردانه. خطان حرکت کنین اصلاح کنین و زن صالحه بگیرین تو اینکه خوشبختی زندگی را بفهمین. اگر زنی بد باشه والله که زندگی را نمیفهمین. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای اهل اصحاب میگفت که دعا کنین اللهم انی اسألک العفو والعافیة فی الدنیا والآخرة پروردگارا برامون نصیب بگردان خوشبختی سعادتمندی را هم در دنیا و هم در آخرت. وقتی که زنی صالحه نباشه والله که اگر چی قدر پول نداشته باشی چی ماشین های بهترین نداشته باشی چی گفتی که پا یا رفیق و دوست نزدیک نداشته باشی حیات زندگی رو خوب نمیکنی. هر کجایی که میره زنی بدبخت بغ میجکه. صدقه اون زنها رو صدقه مرد کنه. یعنی هر زنی که صبر کنه همش خوب میشه. لیک بعضی زنها هستن سبحان الله که همون مرد چونان میکنه که والله که بجدا شوی ریزا میشه با همون چیز ریزا میشه که خدا جانش بگیره و قطعی همون زن دیگه دیم بارا ملاقات نکنه. برای هوای رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه امرأة صالحه زنی پاک دامن بهتر از دنیا و آن چیزی که در دنیا هست. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه من دنیای شما دو چیز دوست میدارم بغیر عبادت الله یعنی زن و خوشبویی را. با همون خاطر حرکت کن از جمله شخصیت ها از جمله زن های باشن که بهتر از دنیا و آن چیزی که در دنیا هست. یعنی همون گونه شخصیت زن باشن که مرد وقتی که بیرون رفت فکرش در خونهش باشه که تیزتر حرکت کنم خانه برم که در خانه عروس انتظار من زنم انتظار من تیز برم پیشگی یادش کردم. اما بعضی حالتا میشه که میگوی همین خانه برم ماهاش قطعی همین خانه بر نگردم در کارخانه تا ساعت 2-3 شب میستن در اصل کار ندارن در کارخانه هاشون لیکن سبب اونی که خانه بی همون زنک با همون جکش با همون وغوغش با همون گفتی که با بدرفتاریش میگه بهترش چی کنم در کارخانه بشینم یا که بهترش برم پیش مادرم نه زن داشته باشم گفتی که با نه فرزند پیش مادرم باشم که مادرم در اینجا سر مامون در پیش مادر
مادرم دستمال کنه و سرم دستمال کنه و والله که یک بار همین پدر یا که بچه جان میگه یا که مادر بچه جان میگه که همین طریقی افتی قنا پر تف میگیری. لیک بگیم مادری که ترا کلان کردگی حمل کردگی در شکمش ترا برو افتی که بو برداشت کردگی 9 ماه و 9 روز و 9 ساعت چی مشقتی ها این روز یک زنی بدبخت پیدا میشه ترا اسلوبی میمونه با همین شرط شروع خواهرای کارا نکنین حرکت این زندگی تو نسخ کنه. زندگی سخت و معنا نداره که مردک ایجاش بقب رفتار و کردار تا خوب که والله که اگر زنی خوب باشه مرد هر ساعت هر منوت هر لحظه و هر ثانیه و هر گفتی که بود دقیقه و را یاد میکنه که زنی ما بهترین زنه. زن کدام زن بهترینه؟ نمازش بخونه اطاعت الله را بکنه روزش بگیره فرج حفاظت کنه اطاعت شوهر بکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه از کدام دری که میخواه داخل جنت شوه. یک دیگه وقتی که زنی که مرد مثال بیدار شوه که زنش تهجد خونده است، مرد بیدار شوه که زنش قرآن خونده است، مرد بیدار شوه که زنش طهارت کیسته. والله چونون خرسن میشه چونون خودش خوشبخت احساس میکنه که از او در خوشبختری انسان نیست. لیک بیدار شه اگر وق در طور سر جکی دیسته باشه، بیدار شه کشتل قبل دیسته باشه که تو با من تیلو نخریدی نقره نخریدی با مرا خانه نکردی مرا عدیل نمیفورم مرا اوچت معقول نیست مرا اوچت جدا که یا که ما عدیل زندگی کنم یا که ما یا که اوچت هی وای به حال اون گونه شخصیت ها و اون گونه زن ها که اونها در لعنت خدا گرفتار هستند. آنها خوشبختی را نمیبینم زن ها. بعضی حالات هست که مجبور میکنن که مرد که مرا جواب بده یک کینوی کورنمک بده اگر دیده باشین انا اون خیلی میشونده ای نعمت های الله سبحانه و تعالی دادگی کورنمکی میکنن بعد الله سبحانه و تعالی غضب بالاشون میاره از مرد جدا میشه فرزندها را ترک میکنن بعد میگرده تلبیده با اون خاطر حرکت کنیم از اون گونه شخصیت ها نباشیم ننالیم هر اون چیزی که دادگی من الله سبحانه و تعالی به قدر ایمان من دادگیه با صبر باشیم چی قدر که ما نگیم کمه با اون خاطر هر اون چیزی که ما میگیم از امور حیات زندگی و بندگی میگیم. الله نیابان تو باشه. اون گفته این دوشه شیرینر و چه مرا چون جو بودیم نه بخدا در گپات نمی فقط باور کنین اولی ویدیو تا آخر فقط روی شما را نگاه کردیم گپ میزنین خوی واقعی دردم اما دائم میفهمم که خودش خونه‌اش ویران شدگی باشه این درد همو دائم میفهمم که خودش خونه ویرانی را دیده همو روزا را دیده گفتی ختون غرغری زنک دیده یا گردن کجی مادر را دیده که چه خطر کلان کرده خیلی که من شر نیست همه گپ بگم هوزی گپ میزنین خوی کاش که بفهمن خدا که بفهمن نه که اگه شاید که مثال بگیریم از صدها مثلا بعضی حالات میشه که ویدیو را 100,000 آدم تماشا میکنه از 100,000ش مثلا که بگذار که 99,000ش 99,000ش آدم بد باشه بد رفتاری کنه بد بگه بد کامنتری بنویسه هزارش بگذار یک انسانش اگر اصلاح شود درک کنه برای ما را نور علی نوره. بسیار شک قاری جان پدر و مادر خودش برادر خودش میگش نمیفهمه همین فقط محتاج برن با کلام میگیره و محتاج خونه شوهر بدن نه اگه نمیدونم ای چی سبب باشه من مثال خدمت در نظر ندارم حیات خدمت همین وطن خدمت هر روز خدا جانی همین پرابلم های همه مشکلی اساسی همین ایش ایدگاناش یاد میگیره ایش جوراش یاد میگیره اینم خیلی اوج و با این کرونا ویروس گذشتگی این خونه ویرانی دعا که خداوند بخت سفید مونته هر یک برادر و خداوند بخت سفید بته هموطنامون ان شاء الله که در نمازمون دعا میکنیم در تهجد و در نزد کعبه در نمازهای نافله که خداوند هر جوانی که زنگیره زنهای صالحش نیست بگردانه امین و هر خواهری که بگیم صالحه نیست خداوند صالحش بگردانه و بهترین شوهر براش نصیب بگردانه. دنیا نه اونقدر کیرا داره. مثال یادی بگیریم که دیدیم که مثال آوریشید گذشت رفت خدمون مثال بگیم مشاهده همین حال بدیم یعنی رفیق خدمون خطیمون کار میکرد میگفتمش نماز بخوان حال میخونم سبحان الله اینا 2 سال چی کردین گذشتگی خطیمون کار میکرد رفیقمون بود برادرمون بود
الله گناهش عفو مغفرت کنه. مثلا که کل نفس ذائقه الموت، هر نفس چشنده مرگ است. این روز میچشیمش یا فردا میچشیمش. یا علاج کنیم که چیکار کنیم؟ در جنازمون بیان مردم. یعنی که اهل نماز بود، اهل جمعه بود. نگن که سبحان الله اهل دیسکاتیکا بود که پریدازیروفکا قدی مرده. گفتی که نعوذ بالله عرق نوشی و نارکوتیک دیگه و دیگه. خداوند هر یک از ما و شما را کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله پیش از مرگ نصیب بگردانه و پیش از مرگ خداوند گناههای هر یک از ما و شما را عفو و مغفرت بگردانه و اون جنتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه هر وقتی که شما جنت طلب کردین جنت الفردوس طلب کنین و اون جنت الفردوس بالای هر یک از ما و شما نصیب بگردانه. مقیمونه در امان الله باشین. یعنی توی رمضان ان شاء الله که به قربی میشه و در حقش دعا کنید که خداوند براشون فرزندهای صالح و صالحه و سالم و سلیم نصیب گردانه. یعنی دنیا گذر است، این روز می فردا هم میگذریم. در امان الله باشین. السلام علیکم.